از خیرین و اهل عوض که 5 سال شما را تو خودشون جا دادن و شما را مایه برکت عوض میدونستن. باور میکنید ما یک محاسبه کردیم با شیخ که الان تو شهر عوض نزدیک 500 تا طلبه وجود داره. اونی که حفظ قرآن میخونه، اونی که تو مدارس هستن، تو مدرسه احمدیه هستن، تو شعبه حفظ هست، تو مدرسه دینی خواهرها هست. محاسبه کردیم 500 نفر. چقدر خیرین شما برکت دارن که این مدارس و این زمینه رو فراهم کردن که 500 انسان با تقوا بیاد تو شهرشون و هزینه‌های سنگین پرداخت بکنن که شهرشون سر پا بیسته، به زوال نره. قابل تقدیره. شما چطوری میخواید تشکر بکنید؟ تشکر انسان صالح مصلح شدنش هست. اگر میخوای از صالح و صالح شدن تشکر بکنید باید مصلح بشید. اگر نشدید تشکر زبانی فایده نداره. این 2 تا تشکر از الله، تشکر از خیرین و اهل عوض. قبلش هم اشاره کردم که خیرین و اهل عوض هم باید از الله تشکر بکنن که توفیقشون داد زمینه 500 عالم و داعی و مربی و دعوتگر و مصلح انسانی و اجتماعی رو در شهرشون فراهم بکنن. خیلی توفیق میخواد. اونها هم سر به سجده بیفتن که خداوند مالشون را قبول کرد. وگرنه یک مثال بزنم، از قومیشان خودم پسر عموم میگفت که با جماعت تبلیغ رفتیم پاکستان، بعد هند، از بومبئی رفتیم تایلند. برنامه بود بانکوک. تو شمال بانکوک مسلمان ها هستن، جنوب بانکوک هم، جنوب تایلند هم جزر فتانی هست که اونجا مسلمان نشینن. دیگه رفتیم اونجا، یک مدتی هم موندیم، یه چیز عجیبی دیدیم تو بانکوک. نماز صبح 1 نفر پیش نماز، نماز ظهر 1 نفر پیش نماز، نماز عصر 1 نفر، نماز مغرب 1 نفر، نماز عشا 1 نفر تو بانکوک. یوسف خانم مسئول مرکز اونجا بود. یوسف خان سوال کردیم امام نداری اینجا؟ گفت اینا همه امامن دیگه، صوت خوش، قرائت خوب تو بانکوک. اگه بگیم تو مدینه خب یه چیزی، ولی تو بانکوک اینقدر مهمان نواز بودن، کریم بودن. میگه که وقتمون تمام شد، بازگشتمون تو هواپیما یه کارتی به ما دادن که پر بکنیم وقتی وارد کشور دیگه میشی، و وارد کشور خودمون یا دبی میشی یا هر جا. به انگلیسی بود، ما نمیفهمیدیم. دیدیم که 2 نفر پشت سرمون صحبت محلی این منطقه میکنن، زبان محلی. خیلی خوشحال شدیم، پشت سرمون نگاه کردیم چه خبره. ببخشید شما ایرانی هستید؟ بله. دیدیم لهجه شون دیگه به این منطقه میخونه و از خودمونو. خیلی خوشحال شدیم. ببخشید میتونید این کارت فرم ما رو پر بکنید به زبان انگلیسی؟ بله بله با کمال میل. میگه فرم دادیم که پر بکنن. گفتیم حالا یه سوال هم بکنید، پس شما از کجا میایید؟ میگه یکیشون گفت ما از بهشت میاییم. بهشت؟ گفت بله. تو بهشت چیکار کردید؟ گفت ما 200,000 درهم همراه همون بود، 10 روز موندیم پولمون تمام شد، حالا میخوایم برگردیم. اگه بیشتر همراه بود بیشتر میموندیم توی این بهشت. واقعا اینجا بهشته. بعد میگه گفتم خیلی ممنون، میشه همین کارت منو بدید، من به همین مهماندار هواپیما میخوام بدم. نه برای طور میکنم، خیلی ممنون شما دیگه. مثلا
از بهش داره میاد. خیرین عوض و سر به سجده بیفتن که خدا مالشون رو قبول کرده که 500 تا عالم در شهرشون تربیت بشه در یک مقطع، و خدا توفیقشون بده که دانشکده شریعت ما در شهر عوض باشه. و این دانشکده جدیدی که دوباره زمین دادن و داره درست میشه، اونا هم باید از خدا شاکر باشن. طلاب عزیز، تشکر سوم باید از کی بکنید؟ 3 تا تشکر گفتم باید بکنید. یکی از الله، یکی از خیرین و اهل عوض، سوم از کی؟ از کی عزیزم؟ بگو از کی؟ از اساتیدتون، از علماتون، از کسانی که از پول راکد تو گاو صندوق خیر در آورد، از 1 تومن 1 عالم درست کردن، از پول، از امکانات، از خشت و گلی که اینجا هست، اینا که همش بیروحه. خیرین باید بدونن که علما چه نقشی در تحول پولشون داشتن به انسانهای روحدار زنده صالح و مصلح و نقش آفرین در جامعه. خیرین 2 تا تشکر باید بکنن، یکی از خدا، یکی از علما که پذیرفتن پولشون را هدفدار بکنن، پولشون را مهر قبول بزنن، پولشون را از فیلتر بگذرونن، پولشون را طاهر بکنن، خوب بکنن، با برکت تقدیم خدا بکنن. این پول آقاست اینجا هزینه کرده. میگن که آقای حاجی ابراهیم عباسی سرمایه داره، جناحیه، قصد یک مدرسه علوم دینی اهل سنت در منطقه کرده بود، در به در دنبال کسی میگشت که پولشو تبدیل به مدرسه دینی بکنه و عالم و معلم و مصلح بکنه و دعوتگر. اخیراً بهش گفتن 1 نفر هست به اسم شیخ محمد ضیایی فارغ التحصیل مدینه است، اگه میتونه با این تماس بگیری، این میتونه برات کاری بکنه. 25 سال هزینه میداد بدون که شیخ رو ببینه. تلفنی با شیخ صحبت میکنه، جناب شیخ شما هستید، آدرس شما به من دادن، من پول رو دستم باد کرده مونده، شما میتونید پول منو تبدیل به عالم بکنید، از این پول عالم درست بکنید، معلم درست بکنید، مربی درست بکنید، مصلح درست بکنید، دعوتگر درست بکنید، حافظ قرآن درست بکنید، تقوا درست بکنید، اخلاق درست بکنید، عظمت بیافرینید، سعادت برای بشریت بیافرینید. شیخ گفت بله، مال از تو، علم و خدمت و جهد و جهاد از من و توفیق از الله. خدا هم گواه میگیرم. آقای عباسی گفت تا 10 سال جناب شیخ من روی زمین باشم، زیر زمین باشم، تعهد میدم که این پول تزریق بشه. گفت منم تا 10 سال تعهد میدم که پول تو رو به کار بگیرم. 10 سال که تمام شد زنگ زد، بعد از اینکه شاگردا 30 نفر بودن، 40 نفر بودن، الان به 150 نفر رسیدن، زنگ زد حاجی ابراهیم تعهد من نسبت به تو تمام شده، 10 سال بود، مدرسه دیگه از امروز مال تو نیست. حالا چی میگی؟ عالم میدونی چه کار بکنه؟ خب عالم موفق، توفیق خدا، اونایی که نفوذ معنوی دارن، نه اونایی که کلمات خوش دارن میگن. ما تو تقسیم بندی هامون 4 تا گروه داریم: طالب، عالم، معلم، مربی. طالب، عالم، معلم، مربی. نه هر معلم مربی است.
نه هر کسی که کلمات خشک بی روحی که نفوذ معنوی نداره و تأثیر گذار نیست و طرف مقابل منفعل نمی کنه اون مربی است. شاید معلم باشه که معلومات رو انتقال بده. پیامبر مربی بود صلی الله علیه وسلم. چی رو درست کرد؟ چی رو تربیت کرد؟ یه معلم نبود تنها. پس مربی بودن یه درجه بالاتره. هر مربی معلم هست ولی هر معلمی مربی نمیتونه باشه. داره میبینیم وقتی 10 سال گذشت دیگه عباسی وقتی شیخ بهش گفت تعهد من تمام شده زانو زد. گفت شیخ حالا که مدرسه من به 150 نفر رسیده میگی مال تو نیست. خود تو خودت گفتی من 10 سال تمام شده. حالا که از این مدرسه چه شخصیت هایی درست شدن. دوباره قرارداد بستن. فکر میکنم شیخ هم ندید. درسته؟ آخرم ندیدن هم دیگر رو. تلفنی با هم صحبت میکردن و تو واشنگتن بودن، تو مسجد خودش اونجا که خبر شهادت شیخ بهش رسید. همونجا به امام مسجدش میگی تو واشنگتن که نماز غایب بخونید. تا چند سال پیش تابستون آمد ایران سری به طلابش بزنه. آمد جنا، علمای منطقه رفتن خدمتش که تشکر ازش بکنن. یک نقطی تو جلسه خیلی نقطه گیرایی بود و اون دوراندیشی این شخصیت میرسون که چقدر این متأثر شده به این حرکت و از سرمایه گذاری تو این کار. جناب شیخ هم تشریف داشتن، علمای بزرگمون هم بودن. تو جمع یک دفعه حاجی ابراهیم صدای پسرش زد. گفت بابا بیا اینجا. گفت اینا رو میبینید؟ گفت بله. گفت اینها علمای بزرگ خودمون هستن. من کلماتشو با کلمات خودم دارم میگم. اینا رو ببینید، اینا کسانی هستن که به بابای تو خدمت کردن. سوداوری را به پول بابای تو و عمرش و زندگیش و خانوادهش وارد کردن. به پسرش میگفتا، به پسر کوچکترش آورد تو جلسه. فیلم میگرفت، گفت بابا متوقف، اینا رو معرفی بکنم. بعد رو کرد به علما، گفت شیخ فلان، شیخ فلان، شیخ فلان، تک تک اسم برد. این پسرم میبینید، بعد از من به این مراجعه بکنید. بعد از من به این مراجعه بکنید، به این پسرم برای تداوم کار. این خصلت انبیاست. بچه هاشون رو جمع می کردن، می گفتن ما تعبدون من بعدی. پدر باید ضمانت بگیره قبل از رفتن. هر پدر مؤمن این کار میکنه. ما تعبدون من بعدی، بعد از مردن من شما چه کار میکنی فرزندان؟ فرزندان میگفتن قالوا نعبد الهک و اله آبائک. جناب شیخ زیایی، جناب شیخ انصاری، جناب شیخ محمدی، جناب شیخ امینی، جناب شیخ فلان، بعد از من به این پسرم مراجعه بکنید. تشکر از علما، اساتیدتون. من یادم نمیره
شیخ زیایی با پدرم اینطوری بود. زمانی قبل از انقلاب تو رادیو استان صحبت میکرد، ربع ساعت مادرم رو جانماز گوش میداد. میگفتم مادر این کیه؟ میگفت این شیخ زیاییه. از رو جانماز بلند نمیشد، یه رادیوی قدیمی داشت، ربع ساعت شیخ صحبت میکرد. بعد یکی دیگه بود از علمای تشیع بود، اونم گوش میداد. میگفتم این کیه؟ میگفت شیخ راشده. اونایی که سن از اون میدونن شیخ راشد. میگفت حرفای خوب میزنه. دوستی پدر و خانواده با اون شخصیت بری هم به ما رسید. یادم نمیره وقتی که پذیرش دانشگاه منو گرفته بود، گذرنامه با پذیرش با یک نامه آورد تو مسجد، به من گفت پسرم بگیر فرزندم، چیزی که میخواستی. من این نقطه رو میخوام بگم، بگیر فرزندم، پسرم. این بهش میگن نفوذ معنوی. یک معلم باید نفوذ معنوی داشته باشه. به من گفت فرزندم. آیا اساتید و علما و معلمین و مربیان احساس پدری دارن؟ یه شیخی بود تو دانشکده شریعت مدینه، پیرمرد مصری بود، من اسمش خاطرم نیست، استاد نحو بود، قد بلند بود، ریش سفیدی داشت. سوال کرده از طلاب، بعد یکی ظاهرا جواب نداد. گفت قم یبنی، قم یبنی، بلند شو فرزندم. به سیاهی آفریقایی میگفت عجب یبنی، جواب بده پسرم. بعد گفت استاد ما احضر الجواب، جواب حاضر ندارم، ذهنم نیست. توبیخ نکرد، پرخاش نکرد، گفت مردشو رو ریخت تو ببرم قصالت بزنه، جواب آماده نکردی. من نگاش میکردم، همطور که ایستاده بود دیدم که دستاش میلرزید، کم کم عقب رفت، خودشو به صندلی رسوند و نشست. چند دقیقه دور مات شد، دیدم که یک دو قطره از این چشمی سرازیر شد. همه تأثیرات تو صحبت نیست، همه تربیت ها تو صحبت نیست. فرزندم و چطوری به جوش آمد که جواب آماده نکرده. میدونه آینده چی میشه اگر طلاب جواب آماده نداشته باشن؟ آینده مرتبط به تلاش طلابه. آینده یک جامعه. این همه راه آمدی که میگی بلد نیستم، جواب نمیدونم. این قطرات تأثیر گذاره. شما طلاب عزیز چطوری میخواید از اساتیدتون که خودتون بهتر میدونید در چه موقعیتی پذیرفتن که و در چه زمانی کسانی که با شیخ رحمت الله علیه تو مدرسه بندر کار کردن شاید از ماه 10 تومن شروع کردن. خاطرتون هست؟ ماه 10,000 تومن، 5 تومن. مسعود میگه ماه 5 تومن، ماه 5,000 تومن. تا رسیدن به 10,000 تومن، تا الان دیگه نهایت 100 تومن، 120 تومن، بیشتر نمیگیرن که الانش هم نمیگیرن.
یه روز شیخ بزرگمون آمده بود مدرسه بندر، مدرسین رو جمع کرد، گفت یه سوال، اگر مدرسه بگه دیگه الان برای مدرسین حقوق نمیدیم چند نفرتون میمونید؟ حقوق نداریم بدیم. چند نفرتون میمونید؟ سنگر خالی نمی کنید؟ سوال دیگه. سوال حساسیه، محک میزنه. کسانی که این کار میکنن به خاطر حقوقشه. زمانی رفته بودن انسان وقتی به خاطر خدا و جامعه کار میکنه، کل توانایی جامعه مال خودشه. پیامبر میفرمایند توسعه روابط اجتماعی توسعه اقتصادی به همراه داره. کسی که دوست داره عمرش طولانی بشه و روزیش زیاد بشه، صله رحم بکنه. و این علما درس صله رحم رو دارن میدن. همشون ماندگارن. میدونی تشکر یک طلبه و شاگرد از معلم و مربیش چیه؟ این که اولا خودش یک مربی و یک معلم بشه، وگرنه ارضا نمیکنه استادشو، بلکه مربی و معلمی موفق‌تر از استادش بشه، اون ارضاش میکنه. معلم خالص اون ارضاش میکنه. علما میگن اگر عالمی و دعوتگری و داعی به مردم تلاش بکنه، تو دلش این باشه که من تلاش میکنم که مردم خوب بشن مثل من بشن، میگن این از دو حالت خارج نیست. دو تا صفت بد داره حداقل، هم بخیله و هم حسوده. خیلی عجیبه. میگه تلاش میکنه که مردم خوب بشن ولی تو دلش مثل خودم بشن. میگن این هم حسوده هم بخیله. اگه حسود نبود بخیل نبود، میگفت من تلاش میکنم که شاگردام چیزی که خودم بهش نرسیدم اونها بهش دسترسی پیدا بکنن و از من موفق تر بشن و از من پیشی بگیرن و امکانات روز مسخر میکنم براشون. من خیلی برام جالب بود، جناب شیخ یه نفر دم در معرفی کرد، اسمش از خاطرم رفت، گفت ایشون معلم زبان بچه ها هستن تو مدرسه دینی. آقای بیضایی خدا حفظشون بکنه. چقدر جالبه، چقدر شنیدنی این کلام و این معرفی. اگر یه لابراتوار زبان تو اینجا داشته باشید، تو این میدین آفاق دعوتتون وسیع میشه. الان شما یک زبان بلدید، زبانتون به اندازه اطلاعتون از اون زبان درازه. اگه دو تا شد دیگه، سه تا زبان باشید، سه تا زبانتون درازتر میشه. ابزار دعوت. یک مرکز کامپیوتر باید تو مدارس باشه، لابراتوار زبان باید باشه. دعوت جهانیه، فکر جهانیه، علم جهانیه. خودمون تو مدرسه دینی محاصره نکنیم، محدود نکنیم. علمای شما و اساتید شما که جانشون گذاشتن، این ماشین تا چند مدت پیش اینجا بود، درسته؟ با ماشین دور کردن که خاطره ها دور نمیشه که. با وجود ماشین هم خاطره های ما زیاد نمیشد. همه چیشونو گذاشتن، از شما انتظار دارن که و کمتر از یک معلم و یک مربی راضی نمیشن. این تشکر واقعی است.
برادر عزیزمون که در ابتدای جلسه قرآن تلاوت کردن یا صحبت میکردن، نمیدونم، سوره اذا جاء هم بهش اشاره کردن، درسته؟ تلاوت کردن. من اونجا نشسته بودم، خیلی جالب بود. گفت اذا جاء نصر الله. شکر خدا بکن هنگامی که پیروزی و نصر خدا حاصل میشه. نصر خدا کی میاد؟ هنگامی که نصر خدا آمد، نصرت خدا آمد. یک سوال اینجا مطرحه، در ذهن من مطرح شد وقتی تلاوت کرد. کی نصرت خدا میاد و حاصل میشه؟ زمانی که ما مسئولیت پذیر باشیم، همه ما احساس مسئولیت بکنیم، بی تفاوت نباشیم، از خیر، از شورا، از بزرگ، از شاگرد، از مادر، از پدر، از طلبه، از استاد، از آشپز عزیز مدرسه. وقتی که غذا میپزی بسم الله میکنید، وضو میگیرید، برای علما داری درست میکنید، میخوام مربی بشن، با وضو آشپزی میکنید. یا همینطوری یه چیزی پوشیدید و یا الله، ماهی که بسم الله نمیخواد. همه اینجا نقش آفرینن. چند مدت پیش تو بندر عباس فکر میکنم اعلام شد که آشپز مدرسه حافظ دیگه، درسته؟ یه آشپز داشتن حافظ کل قرآن بود. اذا جاء نصر الله، زمانی که احساس مسئولیت بشه. بعد دوباره عزیزمون آقای کی بود؟ مطلوبی، نه؟ کی؟ مطلوب، آقای مطلوب، سوره انشراح خوندن. در فرهنگ اسلامی ما اینه، از آسایش تولید نمیشه. این جمله رو بگیرید و ملاک قرار بدید. از آسایش تولید نمیشه. از آسایش شکست، نابودی تولید میشه. اذا اردنا ان نهلك قرية امرنا مترفیها، درسته؟ به طاعت ففسقوا. وقتی تن پروری، آسایش آمد تو زندگی، اینو بدونید که دیگه به کامت نمیره مسائل. فرهنگ قرآن چیه؟ میگه ان مع العسر یسرا، نگفته ان مع اليسر یسرا. از یسر تولید نمیشه، از آسایش تولید نمیشه. از سختی در راه خدا و در راه اهداف و آرمانهای بزرگ آسایش تولید میشه. طلاب عزیز، خودتون عادت بدید این را به عنوان یک اعتقاد و باور قبول بکنید تا در آینده زندگیتون در مسائل دعوت ظریف و نازک نباشید، هی شکایت بکنید، هی گله بکنید، هی فریاد بکشید. انسان‌هایی گله میکنن، شکایت میکنن، شکوه میکنن که ضعیف النفس هستن و انسان‌های ضعیف النفس به درد دعوت نمیخوره. حسابتون رو یک سره بکنید در این امشب اگر میخوای پا بذارید تو مرحله عالی. عزیزمون مطالب خوبی ارائه کردن، خیلی خوب به هم ربط دادن. ما یک انقلاب صنعتی در دنیا داشتیم، محاسنی داشت، عوارضی هم داشت، نتیجه رنسانس بود.
یک کمی به این طرفتر انفجار و انقلاب معلومات. الان یک انقلاب و انفجاری دیگه رخ داده، انفجار معلومات. یعنی من و تو اگر که فکر بکنیم این 5 سال خوندیم تمام شد فارغ التحصیل شدیم، امام زمان هستیم، کان الله غفور رحیم، خدا رحمت کنه. امام شافعی رحمت الله علیه میگه کلم ازددت علما ازداد علمی به جهلی. هرچی علم بیشتر خوندم علمم به ناآگاهی و نادانی و جهل خودم بیشتر شد. من و تو 5 سال میخونیم میگیم بسه فارغ التحصیل شدیم. برو ازهر بخون، عالی بخون، بعد برو ازهر، برو هر دانشگاهی بخوای برو. امروزه که انسان میتونه در آن واحد یا در 10 سال 10 تا دکترا بگیره. کافیه که برای هر دکترا یه رساله‌ای بنویسی. چه بسا تو همین طلاب ما سید قطب ها تکرار نشن، ندوی ها تکرار نشن. ابن عثیمین ها تکرار نشن. جهان اسلام هم 2-3 سال پیش عام الحزن داشت. 10 تا از علمای بزرگ جهان اسلام با هم تو اون سال به رحمت خدا رفتن. عام الحزن بود واقعا. محمد بن راشد میخواست که پاداش خدمات امام ابوالحسن ندوی، اون متفکر بزرگ جهان اسلام، یک چک 1 میلیون درهمی در مرکز تجاری دبی بده در رمضان، در اختتامیه مسابقات قرآن و حفظ قرآن. وقتی رفت بالا که اون چکو بگیره، چکو گرفت، گفت خدایا من نمیخوام که مزدم این باشه. 1 میلیون درهم 230-40 میلیون تومان. علمایی هستن که با یک موتورسیکلت ایمانشون رو میفروشن، با 2 چرخه. 1 میلیون درهم. گفت اگر که این توفیق پیدا کردیم هذا من فضل ربی، اگر من مبارک بودم برای جامعه انسانی و اسلامی، هذا من فضل ربی، این فضل خداست و فضل خدا رو ما با 1 میلیون درهم عوض نمی کنیم. بعد میدونی چی گفت؟ گفت خدایا تو گواه باش، این 1 میلیون درهم هدیه به مسلمانان فقیر هند. اهدا کرد. نیازی نداره. راه خدا آدم رو بی نیاز میکنه. تو عالم خوبی باش، متعهد باش، با وجدان باش. همینطور که خیر آمد 5 سال هزینه اینجا رو پرداخت کرد تا تو عالم بشی، خیر میاد سراغت میگه که من دوش تو ایستادم، تو به کار دعوتت بپرداز. چون ما ضعیفیم میگیم که ما اگر رفتیم تو خط دعوت چطوری زن بگیریم، چطوری خونه درست بکنیم، چطوری فلان بکنیم، چطوری، و روز به روز ضعیفتر میشیم. تو سوره جن هست اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، جایی میخوام بخونم، حدس بزنید دیگه. و انه کان رجال من الانس یعوذون برجال من الجن فزادوهم قوة فزادوهم رهقا. توکل به خدا اعتماد نفس انسان بالا میبره، خود باوری انسان، امید به پیروزی انسان. در خاتمه عرایزم اینو بدونید که همه رخدادهای بزرگ جهان نتیجه تفکرات انسانه.
رخدادهای بزرگ جهان فشرده شده، تو فکر انسان گنجانده شده. هر کسی بهتر فکر میکنه، بیشتر فکر میکنه، مثبت‌تر فکر میکنه، رخدادهای بزرگ میآفرینه. فکرتون رو فعال بکنید، قطعا رخدادهای بزرگ میآفرینید. من نمیدونم یه چیزی به من دادن خیلی حوصله کردید. امروز یکی از بهترین روزهای و بهترین و زیباترین خاطره های زندگی من هست. در این شهر مبارک عوض، در جمع مبارک، طلاب عزیز و اساتید عزیز و مردم خوب و خیرخواه این شهر تونستیم ساعتی ایمانمون رو افزایش بدیم و از محضر شما امید رو برای خودمون تولید بکنیم. از حوصله شما حوصله خود را بالا ببریم در میدان دعوت. از عاطفه های زیبای شما دلهای سنگمون رو صیقل بدیم. به همه شما تبریک میگم. امیدوارم که خداوند شما را از بندگان رخداد آفرین و تحول آفرین قرار بده. قطعا پروانه های عاشقی پیدا خواهند شد. پروانه زیاده. تو تاریکی یک شمع روشن کن، پروانه نمیبینی تو تاریکی. تا شمع روشن میکنی پروانه ها از همه طرف میان. و یقین داشته باش که پروانه ها به خاطر تو خودشون هم میسوزونن. عشق پروانه‌ای معروفه، خودشون میسوزونه به خاطر شمع. هستن، نباید ناامید شد. 2 جمله پایانی میگم، کل سخنرانیمو جمع میکنم تو یک جمله و اون این که دنیا به وسعتش میدان به نمایش گذاشتن شکر خداست. دنیا با تمام وسعتش میدانی است که خدا فراهم کرده که من و تو شکر خدا و هنرهای زیبا را به نمایش بگذاریم. بیایید در این دنیا شکر رو با هم به نمایش بگذاریم. و در خاتمه دوست بدار شاید فردایی نباشد، مفید باش شاید فردایی نباشد. سبحان ربک رب العزة عما یصفون و سلام علی المرسلین و الحمد لله رب العالمین. السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. اجماع یک صلوات محمدی غراق